سلام به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم ویدیو بگیرم، بعد داشتم کارامو میکردم، آماده میشدم، گفتم که بذار قبلش برم ناخنای گربه‌مو بگیرم. بعد گربه‌مو گوشه بودم روی پام، داداشم داشت ناخناشو میگرفت، اعصابش خورد شد یهو. دیگه خلاصه این شد که چند کشید توی صورتم، نمیدونم الان مشخصه اینجا یا نه، یه دونه رو صورتم کشید، یه دونه رو گردنم، یعنی کلا اصلا یه دونه اینجوری زد و صورت منو چنگ کشید. الانم نادم و پشیمون رفته توی باکسش نشسته، داره به کارهای بعدش فکر میکنه. خلاصه اینکه آره، اینم از اتفاق جالبی که امروز افتاد، گفتم بهتون بگم اگر که گربه دارید حواستون باشه وقتی که خوابالوه، وقتی که حوصله نداره ناخناشو نگیرید. واقعیتش چند وقتیه که از پرونده‌های آمریکایی واقعا دیگه زده شدم. برای همینم تصمیم گرفتم که یه مدتی از پرونده‌های آمریکایی فاصله بگیرم، واسهتون پرونده‌های کشورهای دیگه رو بذارم. امروز هم یه پرونده فرانسوی تقریبا میشه گفت شنیده نشده یا کمتر شنیده شده رو واسهتون آوردم که اتفاقا از روش یه مستند خیلی جالبم ساختن که آخر ویدیو بهتون معرفیش میکنم. ولی داستانش واقعا داستان جذابیه، در این حال که شیرینه، خیلی غم انگیزه، ولی خب از اون داستاناییه که تقریبا میشه گفت پایان خوبی داره. تو ویدیوی قبلی هم خیلی اتفاقی تاریخ تولد یکی از شخصیت‌ها رو به صورت میلادی نگفتم، به صورت هجری گفتم. بعد خیلیاتون استقبال کردید، خوشتون اومد و دیگه با خودم گفتم که خب از این به بعد یکم بیشتر وقت میذارم و تاریخ‌ها رو واسهتون برمیگردونم. راستش اینجوری به نظر خودم هم جذاب‌تره، به جای اینکه بگیم 1987 مثلا بگیم 1366. پر حرفی دیگه بس، بریم که با خانواده بمبرسکی آشنا بشیم. آندری بمبرسکی تو سال 1316 هجری تو لکورنوی فرانسه به دنیا اومد. خانواده‌اش اصالتا لهستانی بودن، ولی تو خلال جنگ جهانی دوم رفتن آلمان. در واقع از سر اجبار بود، اینجور نبود که با میل باطنی خودشون برن اونجا. ولی خب بعدش دوباره برمیگردن لهستان. میگذره تا آندری 10 سالش میشه و با خانواده‌اش کلا مهاجرت میکنن، میرن فرانسه. اونجا زندگی خیلی خوب بود دیگه، از دورانی که توی آلمان یا توی لهستان بودن اوضاعشون خیلی بهتر شده بود. آندری درسش رو ادامه داد، حسابداری خوند و توی رشته حسابداری هم فارغ التحصیل شد. بعدش به ارتش پیوست. دوران خدمتش که تموم شد رفت کازابلانکا. کازابلانکا توی مراکشه. و علت این که این همه جابجا می‌شدن و واقعا نمیدونم، اما یه چیزی که هست، کسایی که یه بار مهاجرت میکنن از سرزمینی که یه مدت زیادی توش بودن دیگه ترسی واسه مهاجرت کردن ندارن. این مهاجرت کردنه توی این پرونده قراره زیاد اتفاق بیفته. تو سال 1344، منظورم 1344 خودمونه، با خانمی به اسم دنیل گونن آشنا میشه. همونطور که توی عکس‌ها دارید میبینید، دنیل واقعا دختر خیلی خوشگلی بود. اون موقع تازه 20 سالش شده بود، قد بلند، چهره کاملا اروپایی. همینم شد که آندری به محض اینکه دیدش یه دل نصد دل عاشقش شد. دنیل اصالتا فرانسوی بود و تو سال 1329 از فرانسه با خانواده‌اش به مراکش مهاجرت کرده بودن. دنیل و آندری خیلی زود عاشق شدن، ازدواج کردن، سال 1346 صاحب یه دختر به اسم کالینکا شدن و سال 1352 هم پسرشون نیکولاس به دنیا آمد. ولی بعد از تولد نیکولاس بود که یه اتفاقای خیلی عجیبی توی خانواده افتاد. دنیل به طرز خیلی عجیب غریب و بیدلیلی یهو به تمام چیزهای آلمانی علاقمند میشه. یعنی اگه تا اون موقع همش غذاهای فرانسوی درست میکرد، یهو شروع میکنه غذاهای آلمانی درست میکنه، فیلمهای آلمانی میدید، موزیکای آلمانی گوش میداد. اصلا توی جمع که مینشست، وقتی که داشتن درباره یه کشور دیگه صحبت میکردن، یا بحث آلمان رو پیش میکشید. اینجور وقتا خیلی جای نگرانی نیست. آدم نباید به ترسه بگه که وای چی شده که زنم همش داره درباره آلمان صحبت میکنه. ولی خب ما که توی اون لحظه و توی اون خونه نبودیم، قطعا یه چیزایی بوده که آندری بالاخره به دنیل شک میکنه. چند بارم ازش میپرسه، ولی دنیل جواب درست حسابی بهش نمیده. هر بار میگه که نمیدونم، یهو داشتم یه فیلمی میدیدم و خوشم اومده ولی اینا اصلا واسه آندری قانع کننده نبود. تا اینکه بالاخره یه روز بعد از اصرارهای شدید آندری، دنیل بهش میگه که راستش یه مسئله‌ایه که خیلی وقت بود می‌خواستم باهات در میون بذارم. بهتر شد که خودت صحبتشو پیش کشیدی. حقیقتاً من عاشق شدم. عاشق مرد همسایه. نه تنها عاشق شدم، بلکه خیلی وقتم هست که با هم دیگه رابطه داریم. اون آقای همسایه یه دکتر بود به اسم دکتر دیدر کرونباخ
که کرونباک هم میگن، ولی خب از اونجایی که آلمانیه کرونباخ فکر میکنم صحیح تر باشه. بعد از اینکه دنیل به عشق به مرد همسایه اعتراف کرد، خب آندری خیلی ناراحت شد، ولی کار خاصی از دستش بر نمیومد. نمیتونست که به زور مجبورش بکنه که اون رابطه رو تموم کنه. خیلی ناراحت شد، ولی یه چند وقتی که گذشت از اونجایی که زندگیشون واقعا دیگه داشت از هم میپاشید، یهو دنیل خودش میاد و به آندری میگه که راستش من رابطه‌مو با اون آقا تموم کردم، پشیمونم و دیگه میخوام بچسبم به زندگی. آندری واسه اینکه زندگیشو حفظ بکنه و یه جورایی زنشو از اون مرد دور بکنه، تو سال 1353 دست خانواده‌شو میگیره و از مراکش میرن فرانسه. توی یه منطقه‌ای به اسم پچبوس ساکن میشن که اون منطقه نزدیکای محل زادگاه دنیل بود. یه سالی اونجا زندگی کردن، حسابی دیگه جا افتاده بودن، تا تو سال 1354 دنیل درباره یه موقعیت کاری که اخیراً بهش پیشنهاد داده شده بود با آندری صحبت میکنه. بهش میگه که آره من خیلی دوست دارم کار کنم، دوست دارم استقلال مالی داشته باشم. آندری هم اصلاً مخالفتی نمیکنه. آندری به دنیل میگه که خب چه جور کاریه، کجاست؟ دنیل هم میگه که کار توی یه بنگاه معاملات املاکی خیلی بزرگه که تا محل زندگی ما حدود 7 ساعت فاصله داره. خب عقلانی نبود که بخوای 7 ساعت بکوبی بری تا اونجا، ولی اون چیزایی که دنیل داشت واسه آندری تعریف میکرد نشون میداد که خب حقوق خیلی خوبی قرار داشته باشه. از طرفی ارزشش رو داشته دیگه که این همه راه بکوبی و بری تا اونجا. ولی خب مسیر واقعا آزاردهنده بود. آندری به دنیل میگه که خب این خیلی دور از خونه ما، تو چطوری میخوای بری و بیای؟ بچه‌ها خونه تنهان. دنیل هم میگه که خب من فکرامو کردم از جایی که موقعیت کاری خیلی خوبیه و نمیخوام از دستش بدم، یه آپارتمان اونجا اجاره میکنم، آخر هفته ها هم میام خونه. میدونم خیلی شرایط سخته، قطعا الان شما میگید که چرا قبول کرد، ولی آندری قبول کرد. آندری نمیخواست جلوی زنشو بگیره، قبول میکنه و دنیل میره توی اون شهری که قرار بوده بره کار کنه، یه آپارتمان اجاره میکنه و 7 ساعت با ماشین رانندگی میکرد، میرفت سر کار، کل هفته رو اونجا بود و شنبه ها و یک شنبه ها برمیگشت پچبوس پیش شوهرش و بچه هاش. ولی چیزی که خیلی عجیب بود این بود که دنیل نه آدرسی نه شماره هیچی از محل کارش به آندری نداده بود. هر بار که آندری ازش میخواست یه جورایی دست به سرش میکرد. درسته که آندری با تمام سازهایی که تا الان دنیل زده بود رقصیده بود، ولی اصلا مرد احمقی نبود. تصمیم گرفت بالاخره یه روزی دلو بزنه به دریا و زنشو تعقیب بکنه. اون شهری که دنیل ادعا می‌کرد داره توش کار میکنه شهر نیس بود. اگه حرفاش راست بود میبایست از در خونه خودش 7 ساعت رانندگی کنه و بره سمت نیس. ولی وقتی که آندری پشت سرش خیلی آروم داشت تعقیبش میکرد، دید که دنیل فقط 20 دقیقه رانندگی کرد و رسید به شهر تولوز. وارد یه مجتمع شد، ماشینش رو توی پارکینگ مجتمع پارک کرد، بعدم رفت داخل یکی از واحدها. اما آندری نرفت داخل. همونجا وایساد و فقط داشت مجتمع رو نگاه میکرد. تا چند هفته آینده آندری فقط خودخوری میکرد و درباره این موضوع هم اصلاً با دنیل صحبت نکرد. نمیدونست چیکار کنه. بره سر بزنگاه مچشو بگیره، بره بهش بگه. تا چند هفته آینده آندری فقط همین کارو میکرد. دنیل رو تعقیب میکرد، بعدم همونجا وای میستاد، یکم نگاه میکرد و برمیگشت خونه. تا بالاخره یه روز دلو زد به دریا. به محض اینکه دنیل از ماشین پیاده شد و رفت داخل، رفت سمت مجتمع و از نگهبان درباره دنیل پرسید. گفت این خانمی که الان رفت داخل کیه؟ توی کدوم واحد زندگی میکنه؟ که نگهبان یهو میگه که او منظورتون خانم کرونباخه؟ دیدر کرونباخ تو سال 1314 تو درستن آلمان به دنیا آمد. پزشکی خوند و دکتر شد و ازدواج کرد و صاحب 2 بچه شد. تو سال 1353 وقتی پسر دنیل و آندری 1 سالش میشه، دیدر کرونباخ اسباب کشی میکنه و میاد توی محله اونا. خونه‌هاشون شاید 2-3 تا خونه با هم دیگه فاصله داشت. دیدر پزشک معتمد کنسولگری آلمان بود. بچه‌های دنیل و آندری همون مدرسه‌ای میرفتن که بچه‌های دیدر میرفتن. یعنی بچه‌هاشون با هم دوست بودن، توی محله با هم بازی میکردن. همین نزدیکی‌ها بود که کم کم باعث شد دکتر کرونباخ و دنیل به هم نزدیک بشن و بعد از مدتی هم دور از چشم همسراشون رابطه مخفیانشون رو با هم دیگه شروع میکنن. یه بار آندری و دنیل و بچه‌هاشون رفته بودن مهمونی و موقع برگشت نزدیکای خونه، در واقع میشه گفت توی همون کوچه‌ای که زندگی میکردن، تصادف میکنن. تصادفشون هم تصادف شدیدی بود.
آندری زده بود به درخت، خودش و بچه‌ها بیهوش شده بودن. دنیل بهوش بود. از توی ماشین اومده بود بیرون و داشت دنبال کمک میگشت که دکتر دیدر کرونباخ اتفاقی از اونجا رد میشه. خیلی سریع میاد و بهشون کمک میکنه، اورژانس رو خبر میکنه. موقعی هم که همه رفته بودن بیمارستان، حال کالینکا از بقیه بدتر بود. دکتر کرونباخ به صورت خیلی افراطی و خیلی عجیب غریب صبح و ظهر و شب بالای سر کالینکا بود. انگار اینجوری میخواست خودشو به دنیل نزدیک بکنه. از توی همون بیمارستان هم بود که این دوتا رابطه مخفیانشون رو شروع کردن. موقعی که اون اوایل آندری به دنیل شک میکنه که چرا انقدر چیزای آلمانی دوست داره و بعدم دنیل بهش اعتراف میکنه که با دکتر دیدر دوسته، خب خانواده از مراکش رفتن فرانسه. دکتر کرونباخ هم از همسرش جدا میشه، بچه‌هاشو برمی‌داره و میره آلمان ساکن میشه. ولی خب یه خونه هم توی تولوز میخره و دنیل اون نقشه رو میکشه و به بهونه کار مرتب میرفت توی اون خونه دیدن دکتر کرونباخ. دنیل از محل زندگی خودش همش 20 دقیقه رانندگی میکرد تا برسه به تولوز، ولی دکتر کرونباخ انقدر که به دنیل علاقمند بود 14 ساعت از محل زندگیش رانندگی میکرد تا برسه اونجا. دیدر پزشک خیلی ماهری بود. تو محل کارش همه بهش احترام میذاشتن. از دید خانوما مرد خیلی جذابی بود. البته خب چهره بدی نداشت، اما بیشتر جذابیت دکتر کرونباخ به خاطر چرب زبونیش بود. کلا از اونایی بود که با خانوما بلد بود چطوری رفتار بکنه و چطوری باهاشون صحبت بکنه. وقتی نگهبان با آندری اونجوری گفت، آندری دیگه تکلیف خودش رو فهمید و بدون معطلی بعد از چند روز رفت به دنیل گفت که همه چی رو میدونه و ازش خواست که بیاد و توافقی از همدیگه جدا بشن. البته آندری به جز طلاق حضانت بچه‌ها رو هم می‌خواست. دنیل حضانت کامل بچه‌ها رو داد به آندری. جدا شدن و دنیل رفت لیندل با آقای دکتر کرونباخ و بچه‌هاش همخونه شد. بچه‌های دنیل هم موندن فرانسه پیش باباشون. تو سال 1356 بالاخره دیدر و دنیل با هم دیگه ازدواج کردن. و خب چیزی که جالبه اینه که موقعی که این دوتا با هم دوست بودن، دیدر داشت با همسر دومش زندگی میکرد. بعدم به خاطر دنیل همسر دومش رو طلاق میده. مانیکا همسر اول دیدر موقعی که با دیدر آشنا شد همش 15 سالش بود، ولی دیدر 25 سالش بود. یعنی مانیکا زیر سن قانونی بود. موقعی که 18 سالش شد از دیدر باردار شد، ولی خب شرایط ازدواج رو نداشتن و بچه رو انداخت. ولی خب یه سال بعد با هم دیگه ازدواج کردن. بعدم صاحب 2 بچه شدن به اسم دایانا و بوریس. تو سال 1348 مانیکا یهو مریض میشه. هیچ کس نمیدونست که مریضیش چیه. یعنی پیش هر دکتری میرفتن یه چیزی میگفت. یکی میگفت ببریدش آزمایش بده، اون یکی آزمایش‌ها رو نگاه میکرد میگفت سالمه، هیچ چیش نیست. خلاصه وضعیت مانیکا خیلی عجیب غریب بود. مریضی مانیکا انقدر عجیب غریب بود که توی اوج جوونیش، توی 24 سالگیش به خاطر مریضیش به مرور فلج شد اول، بعدش کور شد و بعدم لال شد. و بالاخره توی 25 سالگی مانیکا از دنیا رفت. بعد از فوت مانیکا خانواده‌اش از دیدر شکایت کردن. اونا میگفتن که تو کل مدتی که اینا زن و شوهر بودن، دیدر اینو خیلی اذیتش کرده و پیش خودشون مطمئن بودن که دیدر یه بلایی سر مانیکا آورده. یعنی اون یه کاری کرده که مانیکا مریض بشه. اون اوایل هم که مانیکا تازه مریض شده بود، مریضیش اونقدری هنوز شدید نبود، یه روز که روی تخت بیمارستان بود، کلی پزشک و پرستار بالا سرش وایساده بودن. از اونجایی که دکتر کرونباخ خودش هم پزشک بود، اونم بالای سر همسرش وایساده بود که اعضای خانواده این مانیکا یادشونه که یهو دکتر کرونباخ میره و یه آمپول به مانیکا تزریق میکنه. وقتی هم که ازش میپرسن که چی بهش تزریق کردی، میگه که آره یه جور آرام بخشه. ولی خب خانواده معتقد بودن که اون آرام بخش نبوده، بلکه یه چیز خطرناکتری بوده. و یه چند روز بعد از تزریق همون آمپول بود که مانیکا از دنیا رفت. علت مرگ مانیکا خونریزی مغزی اعلام شد و هیچ وقت هم ثابت نشد که آیا مرگش به اون تزریق ربطی داشته یا نه. و خب دیدر هم هیچ وقت واسه مرگ مانیکا متهم نشد. یعنی اصلا حتی یک نفر هم به جز خانواده مانیکا نمیگفتش که مرگش مشکوک بوده، شاید دکتر کرونباخ دستی داشته باشه. تو سال 1359 آندری با بچه‌ها برگشتن مراکش. درسته که حضانت کامل بچه‌ها رو داشت، ولی خب دنیل حق قانونی ملاقات بچه‌هاشو داشت و اگر هم قرار بود که به حالت مسافرت یا به حالت مهاجرت از اونجا برن، میبایست دنیل رو با خبر میکردن. همین هم شد که چند روز بعد دنیل رفت و از آندری شکایت کرد. گفتش که آندری بچه‌ها رو دزدیده و از مرز خارجشون کرده. در آخر بعد از کش و قوس‌های فراوون و یه عالمه دادگاهی که برگزار شد، بالاخره دنیل دادگاه رو برد و حضانت کامل بچه‌هاشو از آندری گرفت. در آخر هم توافق بر این شد که آندری برگرده فرانسه و بچه‌ها همراه با مادرشون دنیل
رفتن لیندل آلمان، خونه دکتر دیدر کرونباخ. قرارم بر این شد که آندری فقط روزای تعطیل بیاد و بچه‌هاشو ببینه. کالینکا دیگه 14 ساله شده بود. مثل مامانش خوشگل بود، چشمای آبی، موی بلوند، اجتماعی بود و دوست و رفیقای زیادی داشت. ولی خب با اینکه داشت توی آلمان زندگی میکرد، اما به زور آلمانی حرف میزد. اصلا انگار از آلمان و زبون آلمانی خوشش نمیومد. دلش واسه باباش و شهرش خیلی تنگ شده بود. منتظر یه تعطیلات بود که بره پیش باباش. کالینکا یه مدرسه شبانه روزی فرانسوی میرفت و آخر هفته ها برمیگشت خونه پیش برادرش و مادرش و ناپدریش. آندری دیگه 44 سالش شده بود، یه حسابدار رسمی خیلی موفق بود، از نظر مالی جایگاه خیلی خوبی داشت. زندگی کم کم داشت اون روی خوشش رو به آندری نشون میداد. 7 سالم از طلاقش میگذشت و تازگی‌ها با یه خانم خیلی خوب آشنا شده بود، داشت به ازدواج فکر میکرد. ولی خب انگار قرار نبود که آندری طعم خوشبختی رو بچشه. چون که روز 18 تیر 1361 ساعت 10:30 صبح دنیل باهاش تماس گرفت و وقتی که آندری تلفن جواب داد، دنیل فقط یه جمله گفت: کالینکا مرده. آندری نمیتونست حرفای دنیل رو باور کنه. اصلا قبل از اینکه ازش بپرسه که چرا، چی شده، چجوری این اتفاق افتاده، فقط داشت به این فکر میکرد که کالینکا یه دختر خیلی جوون، پر انرژی، ورزشکار، سالم، هیچ مریضی هم نداشت. همش داشت به خودش فکر میکرد که خدای چی شده، تصادف کرده، مریضی داشته که به من اطلاع ندادن. کالینکا همیشه یا داشت از سواری میکرد یا ماشین سواری میکرد. یه دختر خیلی فعال و شاد و سالم بود. آندری از دنیل پرسید که چی شده؟ یعنی چی؟ منظورت چیه؟ چه اتفاقی افتاده؟ دنیل به آندری گفت دیدر واسه علت فوت کالینکا 2 تا فرضیه داره. یا از گرمازدگی فوت کرده، یا همین که عوارض اون دوران بیهوشی که بعد از تصادف داشته، همون تصادف چند سال پیش، الان بالاخره خودشو نشون داده و باعث مرگش شده. که خب دلیل دومی خیلی احمقانه بود و دلیل اولی هم خب دست کمی از دلیل دومی نداشت. به هر حال آندری نتونست حرفای دنیل رو قبول کنه. میبایست میفهمید که چه بلایی سر دخترش اومده. دنیل واسه آندری تعریف کرد که اون روز کالینکا داشته موج سواری میکرده. ساعت 5 برمیگرده خونه. وقتی میرسه به دنیل و دیدر میگه حالش اصلا خوب نیست. خیلی بدنش کوفته است. ساعت 7:30 شام خوردن، کالینکا رفت خوابید. 2 ساعت و نیم بعد، یعنی ساعت 10 شب، دیدر میره توی اتاق کالینکا تا یه سری بهش بزنه. کالینکا بیدار میشه، یه لیوان آب میخوره، کتابشو برمیداره، داشته کتاب میخونده. تا نیمه‌های شب بالاخره میخوابه. دیدر از اونجا این جزئیات رو یادشه که نیمه‌های شب بوده، میبینه چراغ اتاق کالینکا همچنان روشنه. میره بهش میگه که بگیر بخواب دیگه دیر وقته. همون موقع هم کالینکا شب بخیر میگه و چراغو خاموش میکنه و میگیره میخوابه. روز بعد قبل از ساعت 10 صبح دیدر داشت لباسای سوارکاریشو میپوشید، میخواست بره از سواری که با خودش میگه برم یه سری به کالینکا بزنم. ولی موقعی که میره توی اتاق کالینکا میبینه که کالینکا روی تختش افتاده و هر چی صداش میکرد کالینکا جواب نمیداد. دیدر با اورژانس تماس گرفت. موقعی که پزشک داشت جسد کالینکا رو بررسی میکرد، دیدر بهش گفت که شب قبل یه آمپول ترکیبی به کالینکا زده که این آمپول کاملا هم آمپول بی‌ضرری بوده. یه جور آمپولی که کمک میکنه کسایی که میخوان برن آفتاب بگیرن و پوستشون برنزه بشه، سرعت برنزه شدنشون بیشتر بشه، سریعتر برنزه بشن. نصف شب هم که رفته دوباره بهش سر بزنه، دیده هنوز بیداره، یه قرص خواب بهش میده که بخوره و راحت‌تر بتونه بخوابه. موقعی هم که صبح رفته بهش سر زده و اونجوری پیداش کرده، سعی کرده که با یه آمپول نیکتامید احیاش بکنه. از این آمپولایی که قطعاً توی فیلم حداقل دیدید که با فشار توی قلب میزنن که طرف شوک بهش وارد بشه و احیا بشه. این آمپول کارش تحریک و حساس کردن تنفسه. باعث شوک دادن به سیستم تنفسی و احیای بیمار میشه. ولی خب دیگه خیلی دیر شده بوده و اون آمپول دیگه فایده‌ای نداشته. زمان احتمالی فوت کالینکا بین 3 الی 4 صبح اعلام شد. البته این اطلاعات رو تا مدت خیلی زیادی به آندری ندادن، فقط خود دیدر ازشون خبر داشت. کالبدشکافی کالینکا رو 2 تا پزشک آلمانی به اسم دکتر دومان و دکتر هومن انجام میدن. خیلی‌ها از جمله خود آندری مدعی‌اند که زمان انجام کالبدشکافی دیدر هم توی اتاق حضور داشته که این خلاف قوانینه. ولی مقامات آلمان اعلام کردن که نه، اصلا همچین چیزی نبوده و کالبدشکافی که تموم شده بعدش دیدر رفته و با دکتر هومن صحبت کرده. ولی خب خود دکتر هومن توی گزارشش نوشته بود که دیدر هم لحظه کالبدشکافی توی اتاق حضور داشته.
اما در آخر وکیل دیدر یه حرفی زد که به همه این حرفا خاتمه داد. گفتش که آره، دیدر توی اتاق کالباچکافی رفته منتها واسه تشخیص هویت، چون که دنیل خودش دل دیدن دخترشو نداشته و دیدر به جاش رفته و جسدو شناسایی کرده. چیزی که تا الان من واسه شما گفتم، از لحظه‌ای که کالینکا یکم بیخواب میشه، بعدم صبح دیگه از دنیا میره، هیچ چیز عجیب غریبی قطعاً به ذهن هیچ کس نمیرسه. ولی الان میخوام واسهتون گزارش کالباچکافی رو بخونم که واقعاً باور نکردنیه. اصلاً ذهن هیچ آدمی به اینجا نمیرسه که این بلاها سر این دختر اومده باشه. گزارش کالباچکافی وجود خون تازه رو اطراف ناحیه تناسلی کالینکا نشون میداد. بریدگی روی قسمت بیرونی ناحیه تناسلی و وجود یک ماده سفید رنگ داخل خود ناحیه تناسلی. غذای هضم نشده توی معده‌اش و توی گلو و مری و ریش وجود داشت که نشون میداد کالینکا استفراغ کرده و توی استفراغ خودش خفه شده. استفراغش توی گلوش گیر کرده. یه عالمه جای سوراخ آمپول روی بدن کالینکا دیده میشد، از جمله روی بازوی سمت راستش، پای سمت راستش و سینه‌اش. اون رد آمپولی که روی بازوی راستش بود در واقع آمپول فرید کوبالت بود که یه جور مکمل آهنه. دیدر گفتش که اینو من بهش زدم، به خاطر هم قضیه برنزه شدنش قبل از شام بهش زدم، ولی بعد یه مدت حرفشو عوض کرد. گفتش که نه، کالینکا کمخونی داشت، فقر آهن داشت و من به خاطر اون قضیه اینو بهش تزریق کردم، ولی کالینکا اصلا کمخونی نداشت. بعدها مشخص شد که دیدر به کالینکا ساینوژل، کورتیزون و ایزوپتین هم تزریق کرده بوده. ترکیب این آمپولا واقعا خطرناکه و دکتر هومن توی گزارشش اینو ذکر کرده بوده که ترکیب این سه تا آمپول به هیچ عنوان به احیای آدم کمک نمیکنه، بلکه برعکس انقدر خطرناکه که اگر طرف حالش خوب باشه هم ممکنه باعث کشته شدنش بشه. اما چیزی که خیلی عجیب غریبه اینه که با وجود اینکه الان قضیه به یه جایی رسیده بود که انگار یه ماده‌ای به کالینکا تزریق شده و کالینکا جونش رو از دست داده، ولی هیچ آزمایش سمشناسی روی جسد کالینکا انجام نشد. ساعت تخمینی مرگ کالینکا از دید دکتر هومن 8 ساعت بعد از خوردن شام بوده که باز دوباره این مسئله اینجای عجیب میشه که همطور که بهتون گفتم غذای هضم نشده توی معده و ریه و مری کالینکا پیدا شده بود. اونجوری که دیدر ادعا میکرد بعد از شام رفته به کالینکا سر زده، کالینکا داشته آب میخورده، کتاب میخونده. اما این مسئله که دکتر هومن میگفت 8 ساعت بعد از خوردن شامش جونش رو از دست داده واقعا موضوع عجیبی بود و قطعاً غذا توی اون 8 ساعت میبایست هضم میشده. دکتر هومن اون ماده سفید رنگی که توی ناحیه تناسلی کالینکا پیدا شده بود رو اصلاً آزمایش نکرد. با وجود اینکه بهتون گفتم به دستگاه تناسلیش جراحاتی وارد شده بود، ولی اصلاً و ابداً درباره احتمال تجاوز جنسی توی گزارش کالباچکافی صحبتی نشد. تهش نوشتن که هیچ تجاوزی صورت نگرفته و علت مرگ رو هم زدن نامشخص. دکتر هومن و دکتر دومان از دید خودشون معتقد بودن که علت مرگ کالینکا ایست قلبی بوده، ولی هیچ توضیحی واسه اینکه جسد کالینکا نسبت به زمان تخمین زده شده مرگ بیش از حد تجزیه شده بوده نداشتن. و خب تهش چه اتفاقی افتاد؟ پرونده بسته شد. آندری تا 3 ماه بعد کوچکترین جزئیاتی از کالباچکافی کالینکا نفهمید. بعد 3 ماه هم یه کپی ازش به زبان آلمانی فرستادن. آندری اونقدری آلمانی بلد نبود، مجبور شد که گزارش رو ببره یه جا بده واسش ترجمه کنن. ترجمه کردن گزارش هم خودش یه چند روزی زمان برد و خلاصه اون کسی که میبایست اول از همه با خبرش میکردن تا مدت‌ها به خاطر این مسائل نمیدونست چه بلایی سر دخترش اومده. کل گزارش خوند ولی 2 قسمت گزارش از همه بیشتر نظرش رو جلب کرد. جایی که نوشته بودن آمپولای مختلف تو بازه‌های زمانی مختلف به کالینکا تزریق شده و جایی که گفته شده بودن که روی دستگاه تناسلیش یه سری جراحات بوده. وقتی که این 2 تا قسمت رو خوند با خودش مطمئن بود که کار دیدره و قطعاً اون یه بلایی سر دخترش آورده. ولی مقامات آلمان حتی از دیدر بازجویی هم نکردن. دیدر فقط با یه تماس تلفنی واسهشون تعریف کرد که اون روز چه اتفاقایی افتاده. با اینکه خود دیدر بهشون گفته بود که اون شب بارها وارد اتاق کالینکا شده، بدون اجازه و بدون خبر مادرش بهش کلی آمپول تزریق کرده، اما
نه با خودش دیگه صحبت کردن و نه تا از مادر و برادر کالینکا بازجویی کردن. این وسط آندری شدیداً احساس بی‌عرضگی میکرد. به خودش فکر میکرد که چجوریه که جلوی چشم خودش این بلاها سر دخترش اومده ولی نتونسته جلوشو بگیره. برای همینم با خودش عهد بست که هر جوری هست عدالت واسه دخترش اجرا بکنه. با دنیل تماس گرفت و بهش گفت که توی کالبد شکافی اینا رو نوشته بودن. نظر تو چیه؟ به نظر تو چه اتفاقی واسه دخترمون افتاده؟ دنیل هم بهش گفتش که نگاه کن، من هیچی نمیدونم. بذار از دیدر میپرسم، بعدم بهت زنگ میزنم و همه چی رو واسه توضیح میدم. ولی دنیل رفت که زنگ بزنه. دیگه هیچ خبری ازش نشد. آندری خیلی از دست دنیل عصبانی بود. مرتب بهش زنگ میزد ولی دنیل تلفن جواب نمیداد. تا بالاخره یه روز تونست باهاش تماس بگیره. بهش گفت که تو چرا انقدر بیخیالی؟ دختر 14 ساله ما مرده. ما هنوز نمیدونیم که علت مرگش چی بوده. تو چرا اصلا با من همکاری نمی‌کنی؟ انگار خودت هم نمیخوای بفهمی که چه بلایی سر دخترمون اومده. که جوابی که دنیل بهش میده واقعا جوابی نیست که یه مادر بخواد درباره مرگ دختر 14 سالش بده. دنیل بهش میگه که نگاه کن، اگر که دنیل الان مرد به خاطر اینکه قسمتش بوده. آندری از دنیل دیگه ناامید شده بود. تصمیم گرفت که خودش بره و پرسجو بکنه. رفت با چند تا پزشک درباره وجود اون مایع سفید رنگ توی ناحیه تناسلی دخترش صحبت کرد که همه پزشکا بهش گفتن 100% یه بلایی سر دخترت اومده. حالا ممکنه که تجاوز بوده یا شاید هم حتی دختر تو دوست پسر داشته، رابطه جنسی داشته. ولی آندری نمیتونست قبول بکنه که وجود مایع سفید رنگ از روی یه رابطه‌ای بوده که خود کالینکا بهش تمایل داشته. چون کالینکا توی دورانی بود که حتی دوست پسر نداشت. تمام وقتش رو گذاشته بود واسه ورزش و واسه دوستاش. حداقل اونقدری با باباش رفیق بود که اگر دوست پسر هم داشته باشه بهش بگه. ولی هیچی نبود این وسط. پزشکا به آندری گفتن که مطمئن باش یه بلای سر دخترت آوردن و الانم فقط دارن لاپوشونی میکنن. آندری مطمئن بود که دیدر به دخترش تجاوز کرده و بعدم یه آمپولی بهش تزریق کرده که باعث مرگش بشه و کالینکا نتونه بره جایی بگه که دکتر دیدر کرونباخ بهش تجاوز کرده. آندری تصمیم گرفت که صداشو به گوش همه برسونه. هر جا می‌نشست درباره دیدر کرونباخ میگفت. خیلی واضح و خیلی محرز میگفت که این آدم به دختر من تجاوز کرده و بعدم دخترمو به قتل رسونده. خب پشت بندش خیلی‌ها میرفتن و از دکتر کرونباخ جواب می‌خواستن. میگفتن که این شایعه‌ها چیه که پشت سر تو راه افتاده؟ اونم در جواب میگفت که نکنه منظورتون این آندری خلوچله. اون خلوز ناراحت از این که من زنش رو چنگش درآوردم، برای همینم داره این حرفا رو پشت سر من میزنه. تا بالاخره یه روز همون وکیل دیدر که میگفت دیدر فقط واسه تشخیص هویت رفته بوده داخل اتاق کالبد شکافی، درباره این جراحات یه حرفی میزنه که حقیقتا خیلی عجیب غریبه حرفش. میگه که جراحات وارده به دستگاه تناسلی کالینکا موقع کالبد شکافی ایجاد شده. تیر ماه بوده، هوا گرم بوده، جسد سریعتر از حالت عادی داشته، شکل تجزیه به خودش میگرفته. موقعی هم که آوردنش توی اتاق کالبد شکافی به خاطر تجزیه سریع انقدری ترد و شکننده بوده که موقع کالبد شکافی بافت واژنش اون شکلی آسیب دیده. موقع دفن جسد کالینکا دنیل و آندری خیلی با هم دیگه بحث داشتن. دنیل میگفت که توی همین آلمان دفنش کنیم ولی آندری میگفت توی پشبوس بهتره. تا بالاخره خب توافق کردن که توی پشبوس دفنش کنن. تا یه روز دنیل زنگ میزنه به آندری و میگه که مگه من و تو با هم دیگه قرار مدار نذاشتیم؟ پس چرا رفتی گفتی که نمیخوای جسد دخترمون رو دفن کنی و درخواست دادی که جسد رو بسوزونن؟ آندری داشت شاخ در می آورد. اون اصلا همچین درخواستی رو نداده بود. 100 سال سیا دلش نمیخواست جسد دخترش رو بسوزونه. به موقع هم تماس گرفت و جلوی سوزوندن جسد رو گرفت. هیچ وقت مشخص نشد که کی رفته گفته که خانواده کالینکا درخواست دادن که جسدش سوزونده بشه. ولی یه چیزی که مشخص بود این بود که سوزوندن جسد مساوی بود با از بین بردن تمام شواهد و مدارک. آندری مقامات آلمان رو شدیداً تحت فشار گذاشت. جدا از اینکه هر جا می‌نشست درباره دیدر صحبت می‌کرد و آبروریزی می‌کرد، فشار زیادی داشت بهشون می آورد که زودتر پرونده رو باز کنن و بفهمن که واقعا چه بلایی سر دخترش اومده. پیگیری‌های آندری بالاخره نتیجه داد و تو سال 1362 از خانواده دیدر یعنی بچه‌هاش دایانا و بوریس بازجویی کردن. دایانا که هیچ حرف به درد بخوری نزد، بوریس هم همینطور، ولی یه حرفی زد بوریس که یکم عجیب بود. میگفتش که چند وقت پیش خود کالینکا بهم گفته که خیلی اعصابم خورده، هرچی میرم موج سواری، هرچی میرم زیر آفتاب بدنم برنزه نمیشه.
بعد از دایانا و بوریس با دنیل و نیکولاس صحبت میکنن. دنیل میگه که در جریان اون آمپول آهنی که همسرش به دخترش تزریق کرده بوده، ولی بعد از چند روز حرفش رو عوض میکنه و میگه که دختر من اصلا کمخونی نداشته که به اون آمپول احتیاج داشته باشه. با اینکه طی 1.5 سال که الان گذشته بود، دیدر هر جا مینشست میگفت که واسه همین قضیه برنزه شدن اون آمپول رو به کالینکا تزریق کرده، ولی وقتی که با نیکولاس صحبت کردن گفتش که اون شب حال خواهرم خیلی خوب بود، هیچ مشکلی نداشت و مطمئنم هستم که دیدر همچین آمپولی رو به اون تزریق نکرده. این بازجویی‌ها هم به هیچ جا نرسید. آندری ملتمسانه از مقامات خواهش میکرد که یه کاری واسش انجام بدن، پیگیری بکنن تا بتونه بفهمه چه بلایی سر دخترش اومده. ولی چیزی که مشخص بود این بود که هیچ کس نمیخواست این پرونده حل بشه و مشخص بشه که چه اتفاقی واسه کالینگا افتاده. آندری بالاخره عزمش رو جذب کرد و تصمیم گرفت که شخصاً بلند شه بره لیندل، همون شهری که دیدر و زنش و پسرش داشتن زندگی میکردن. به محض ورودش رفت توی خیابونا، پوسترهای تصویر کالینکا رو پخش کرد که روی همش رو نوشته بود دیدر یه قاتل متجاوزه. آندری خیلی رک و راست هر جا می‌نشست میگفت که پلیس نمیخواد این پرونده حل شه. دارن یه چیزی رو از من قایم میکنن. دارن لاپوشونی میکنن. انقدر را به روزی کرد تا بالاخره بچه‌های دیدر ازش شکایت کردن و پلیس اومد و آندری رو دستگیرش کرد. دیدر به جرم افترا شخصاً از آندری شکایت کرد. بعد از برگزاری دادگاه هم بود که دیدر دادگاه رو برنده شد و آندری مجبور شد $200,000 غرامت به دیدر پرداخت بکنه. میرسیم به سال 1364. آندری بیکار ننشسته بود. همچنان با وجود اینکه مجبور شده بود یه پول خیلی قلمبه هم به دیدر پرداخت کنه، داشت هم آبروریزی میکرد هم پیگیری، تا بالاخره مقامات فرانسه قبول کردن که درباره مرگ کالینکا تحقیق کنن. دستور نفش قبض صادر شد و تو 13 آذر 1364 برای بار دوم جسد کالینکا رو کالبد شکافی کردن. آماده اید واسه چیزی که میخوام بهتون بگم؟ چون میدونم باورتون نمیشه. این بار که داشتن جسد و کالبد شکافی میکردن، متوجه شدن که کل دستگاه تناسلی کالینکا از جاش در اومده. از اون بدتر این که دستگاه تناسلی از بدن کالینکا جدا شده بود و الان هم هیچ کس نمیدونست کجاست. دستگاه تناسلی کالینکا گم شده بود. الان که دیگه دستگاه تناسلیش در دسترس نبود، هیچ جوره نمیشد فهمید که چه بلایی سرش اومده. موقعی هم که از مقامات آلمان توضیح خواستن و گفتن که چه بلایی سر دستگاه تناسلی این دختر اومده، گفتن که ما هیچ اطلاعی نداریم. موقعی که کالبد شکافی اول انجام شد، ما همه چی رو صحیح و سالم گذاشتیم سر جاشو، بعدم جسد رو پاکش کردن. با این حال چند تا آسیب شناس فرانسوی درباره اون قضای گیر کرده توی گلوی کالینکا تحقیق کردن و تخمین زدن که کالینکا بعد از اینکه شام رو خورده بلافاصله بهش حمله شده و به قتل رسیده. یعنی فرصتی واسه هضم غذاش اصلا به وجود نیامده بوده. یعنی دقیقاً بعد از اینکه دیدر اون آمپول رو توی بازوی راستش تزریق کرده بوده. همین واسه مقامات فرانسه کافی بود تا بالاخره دیدر رو متهمش بکنن. دیدر به اندازه موهای سرش دوست دختر داشت. هم دوست دختر و هم خانمای متأهلی که خب همسر داشتن ولی با دیدر توی رابطه بودن. توی خونه خودش هم باشون رابطه جنسی داشت. جلوی چشم خود دنیل. ولی نه اینکه دنیل بشینه کنارشون یا دنیل بیدار باشه. دیدر به دنیل آمپول بیهوشی میزد. دنیل میرفت میخوابید و بدون اینکه متوجه بشه شوهرش توی طبقه پایین خونهشون با یه زن رابطه جنسی برقرار میکرد. بالاخره تو سال 1368 دنیل مش دیدر رو با یه دختر 16 ساله میگیره. ظاهراً دوز اون ماده بیهوشی که بهش زده بوده اونقدری نبوده و دنیل بعد چند ساعت به هوش میاد و متوجه خیانت همسرش میشه. دنیل درخواست طلاق داد، از دیدر جدا شد، برگشت فرانسه، ولی چیزی که خیلی عجیبه اینه که همچنان پشت دیدر بود و توی قضیه کالینکا ازش دفاع میکرد. وقتی که بهش میگفتن دیدر متهمه، دیدر مشخصه که یه بلایی سر دخترت آورده، کاملا تکذیب میکرد و میگفتش که نه، دیدر واسه کالینکا مثل یه پدر بود و مطمئنم که هیچ وقت کاری باهاش نمیکرد و بلایی سرش نمیآورد. تو سال 1371 دیدر با همسر چهارمش الی فرولیک ازدواج کرد که الی 16 سال از دیدر کوچیک‌تر بود. ولی شاید یه هفته نشده بود که از همدیگه جدا شدن، چون دیدر نمیتونست جلوی چشم‌جرونیاشو بگیره. موقعی که دیگه رفتن زیر یه سقف، الی فهمید که با چه کثافتی ازدواج کرده. اینا رو گفتم که متوجه همزمانی زندگی این دو نفر بشید. همزمان که آندری داشت زور میزد عدالت واسه دخترش اجرا بکنه، این آدم
انگار نه انگار داشت زندگیشو میکرد. به دوست دختراش میرسید، به دختربازیاش میرسید. و با وجود اینکه بهتون گفتم الان دیگه مقامات فرانسه مدارک کافی رو واسه متهم کردن دیدر داشتن، اما آلمان باشون همکاری نمیکرد. یه سری اطلاعات باید تبادل میشد دیگه، باید یه سری مدارک رو از آلمان به فرانسه تحویل میدادن تا فرانسه بتونه روشون کار کنه. ولی آلمان اصلا همکاری نمیکرد و روند دادگاه‌ها خیلی طولانی‌تر و خیلی خسته کننده تر از اون چیزی که میبایست شد. و موضوع مهمتر این که بدون دستگاه تناسلی کالینکا نمیشد اتهام تجاوز رو اثبات کرد. الان فقط در این حد میتونستن درباره این موضوع صحبت کنن که بگن دیدر باعث مرگ کالینکا شده. بالاخره تو سال 1372 دادگاهی توی فرانسه برگزار شد. دیدر میبایست توی اون دادگاه حضور پیدا میکرد، ولی این کارو نکرد. نمیتونستن هم به زور بیارنش فرانسه. در نتیجه دادگاه‌ها هی تأخیر میخورد و یه روز دیگه اجرا میشد. 2 سال تمام این دادگاه‌ها ادامه داشت و دیدر انگار نه انگار پاشو توی فرانسه نمیذاشت، تا اینکه تو سال 1374 به صورت غیابی و غیر علنی دیدر رو متهم کردن به قتل کالینکا. البته قتل غیر عمد، و به 15 سال حبس محکومش کردن. ولی تا زمانی که دیدر پاشو توی خاک فرانسه نمیذاشت، هیچ کس نمیتونست مجبور کنه تا دوران حبسش رو بگذرونه. و همونطور که گفتم مقامات آلمان اصلا با فرانسه همکاری نمیکرد و میگفتن که از دید ما و توی خاک کشور ما این پرونده بسته شده و ما نمیتونیم دیدر رو به شما تحویل بدیم. دیدر توی آلمان تا سالیان سال در نهایت سلامت، قدرت و ثروت زندگی کرد. چون وارد فرانسه نشد، مجبورم نشد دوران حبسش رو بگذرونه. ولی آندری از اون ور هنوز امید داشت که بالاخره دیدر تقاص کارش رو پس میده. ولی متاسفانه زور دستای پشت پرده و سدهای سیاسی از آندری خیلی بیشتر بود. اسم آندری و کالینکا بمبرسکی و دیدر کرونباخ سرتیتر بیشتر مجله‌ها و روزنامه‌های اون دوران بود. تقریبا میشه گفت همه آلمانی‌ها و فرانسوی‌ها این 3 نفر رو کلا این پرونده رو میشناختن. تا بالاخره یه روز دکتر دیدر به اتهام مسموم کردن یه دختر 16 ساله دستگیر میشه. حالا قضیه از چه قرار بوده؟ اون دختر 16 ساله تنهایی بلند شده بوده رفته بوده مطب دکتر کرونباخ. قرار بوده فقط یه آزمایش ساده انجام بده، ولی اون شخصی که مسئول آزمایشگاه بوده قرار بوده نمونه بگیره رفته بوده نهار بخوره. خود دیدر به دختره میگه که بیا من واسط انجامش میدم. دیدر میره سمت دختره و بهش میگه که بیا این قرصو بخور قبل از اینکه ازت آزمایش بگیرم، چون که ممکنه سوزن درد داشته باشه اذیت بشی. این قرصو بخور، یه جور آرام بخشه که درد سوزن رو احساس نکنی. قرص خوردن همانا و بیهوش شدن دختر همانا، که بعد شاید چند دقیقه یا چند ساعت مشخص نیست دختره یهو به هوش میاد. موقعی هم که به هوش میاد میبینه که دکترش برهنه روی اون نشسته، نه اینکه روش نشسته باشه خفش بکنه، داشته بهش تجاوز میکرده. ولی بدن دختره لمس بوده، حتی نمیتونسته تکون بخوره، حتی نمیتونسته دکتر رو از روی خودش پرت کنه اونور. دیدر بعد از اینکه کارش با اون دختر تموم شد خودش هم میبره دختره رو میرسونه در خونش. حالا یا فهمیده بوده دختره دیدتش موقع این کار براش مهم نبوده، یا همین که اصلا متوجه نشده که دختره وسط کار یهو به هوش اومده. به هر حال هر چی که بود، دختره موقعی که رفت داخل، موقعی که دیگه عقلش اومد سر جاش، رفت همه چی رو واسه خانواده‌اش تعریف کرد و بعدم رفت از دکتر کرونباخ شکایت کرد. بعد از این دختر 5 تا دختر دیگه هم میان و از دکتر کرونباخ شکایت میکنن. این دخترها به بهونه اسب‌سواری با دکتر کرونباخ رفته بودن خارج از شهر. بعدم دیگه دیر شده بوده، نمیتونستن برگردن خونه. دکتر بهشون پیشنهاد میده که توی خونه روستاییش، خونه ییلاقی که خارج از شهر داشته، بیان و استراحت بکنن. اونجا یه تخت 2 نفره بوده. دختره رفته روی تخت به خیال اینکه استراحت کنه و اینا. دکتر کرونباخ هم اومده کنارش دراز کشیده. بعد یهو دکتر کرونباخ به تک تکشون البته میگه که وای چقدر تخم چشمت زرده، تو کم خونی داری، بذار یه آمپول آهن بهت بزنم. آمپول مثلا آهن زدن همانا و بیهوش شدن دخترها همانا و بعدم خب بهشون تجاوز می‌کرده. ولی اون دخترها چون مدت زیادی گذشته بود نتونستن تجاوز رو ثابت کنن و در نتیجه پلیس حرفشون رو باور نکرد. ولی به هر حال با شکایت و پیگیری مصمم اون دختر 16 ساله، دیدر 2 سال تعلیق و از طبابت محروم شد. همین. بعدها مجری معروف باربارا فولکول تو شبکه زدی باهاش مصاحبه کرد. ازش درباره این دختره پرسید که چی شده، توضیح بده، آیا این اتهامات راسته، چه جوری است. اولا که دکتر کرونباخ جواب نمیداده. بعد یارو میکنه سمت باربارا و بهش میگه که فقط چون خوشگل و بلوندی جواب سوالتو میدم.
بعدم اون دختره رو مسخرش میکنه و اصلا هم از کاری که کرده ابراز پشیمونی نمیکنه. دیدر درباره اون اتفاق میگه که اون دختر به من بله نگفت ولی نه هم نگفت. موقعی که شروع کردم به بوسیدنش مثل یه مرده متحرک توی جاش وای نستاده بود. اونم توی بوسیدن منو همراهی کرد و نشون میداد که خب اونم همچین بدش نمیاد از این کار. بعدم قشقش میزنه زیر خنده. مجریه بهش میگه که ولی شما اون دختر رو بیگوش کرده بودی. اون دختر بدنش توی حالت فلج و لمس بوده. اگر هم کاری کرده غیر ارادی بوده. که دکتر کرونباخ میزنه زیر خنده و میگه که به قول رومیان باستان هر کس که سکوت میکنه یعنی موافقه. یعنی یه جورایی همون سکوت علامت رضاست خودمون. آندری سایه به سایه دیدر رو تعقیبش میکرد. با اینکه الان دیگه جفتشون پیر شده بودن ولی آندری بیخیال نمیشد. کلی بپا هم واسش گذاشته بود. این بپا آمار لحظه به لحظه دیدر رو بهش میدادن. تا بالاخره یه روز طاقت نیاورد. خودش شخصا رفت در خونه دیدر رو در زد. دیدر در رو باز کرد. آندری رو که از سمتش رو بهش گفت نگاه کن بالاخره یه روز گیرت میندازم. بهت قول میدم. تو سال 1380 بالاخره دوران تعلیق دکتر کرونباخ تموم شد. البته قرار بود 2 سال تعلیق باشه ولی فقط 11 ماه از حکمشو گذروند. پروانه طبابتش هم باطل شد ولی اصلا براش مهم نبود و همچنان هر جا می‌نشست میگفت که دختر خودش هم دلش می‌خواست و همچین از من بعدش هم نمیومد. هر جا نشست پشت سر آندری میگفت که این مرد دیوونه است، خلوچله. من احتیاجی نداشتم بخوام با دختر آندری عشق بازی بکنم. به اندازه کافی این کارو با مادر دختره انجام دادم. ولی حرف آندری اصلا این نبود که تو با دختر من عشق بازی کردی. آندری میگفت دیدر به دختر من وحشیانه تجاوز کرده و بعدم کشتتش. تو سال 1385 یه مستند به اسم آخرین سفر کالینکا از شبکه آلمان پخش شد که درباره زندگی کالینکا بود. توی اون مستند خب با همه صحبت کرده بودن، با آندری، با دانیل و البته با خود دیدر کرونباخ که توی اون مستند ذکر کرده بودن که این آقا دیگه اجازه طبابت نداره و خب خیلی وقت هم هست این کار رو انجام نمیده. ولی یه خانومی که داشتی مستند رو میدید دکتر کرونباخ رو شناسایی میکنه. دکتر کرونباخ پزشکش بود و اتفاقا همین چند روز پیش هم رفته بود پیشش. یعنی کرونباخ داشت قایمکی همچنان طبابت میکرد. اون خانم به 3 تا اداره پلیس مختلف نامه داد، حتی به خود آندری هم نامه داد. بهشون گفت که این آدم داره بدون پروانه طبابت همچنان غیرقانونی طبابت میکنه و طبابت کردن دیدر نشون میداد که همچنان داره اون کارا رو با دخترای جوون انجام میده. بالاخره یه روز پلیس رفت سراغ دیدر رو دستگیرش کردن. موقعی که دستگیرش کردن یه کیف همراهش بود که توی اون کیف یه عالمه پول نقد بود به همراه یه دونه پمپ آلت. از همین پمپای آلتی که باعث میشه بتونی رابطه جنسی بهتری داشته باشی. خب به هر حال دیگه سنش رفته بود بالا دیگه، مثل جوونیاش نبود. این بار دیدر 18 ماه به خاطر طبابت غیرقانونی رفت زندان. آندری همچنان دست از سر دیدر بر نمی‌داشت. ولی خب فرانسه قانون محدودیت زمانی 30 ساله واسه پروسه‌های قانونی داشت. یعنی اگر که 30 سال از مرگ کالینکا میگذشت، حتی اگر آندری میتونست کاری هم انجام بده ثابت بکنه که دیدر مقصره، نمیتونستن مجازاتش بکنن. برای همین هم آندری میبایست عجله میکرد. در نهایت آندری دید فقط یه راه داره. رفت کنار مرز آلمان وایساد، یه عالمه پوستر داده بود واسش چاپ کردن. اونا رو اونجا نصب کرد و ملتمسانه از همه خواهش میکرد که بهش کمک کنن که دیدر رو بتونن از آلمان برش گردونن به فرانسه. یه روز آقایی به اسم انتون کرازنیکی با آندری تماس میگیره. این آقا این پوسترها رو کنار مرز دیده بوده. شماره آندری رو هم از روی همون پوسترها برداشته بوده. با هم دیگه قرار ملاقات گذاشتن و همدیگه رو دیدن. آندری داستان زندگیشو، داستان دخترشو واسه انتون تعریف کرد. انتون خیلی تحت تاثیر قرار گرفت. تو مدتی که آندری داشت درباره دخترش صحبت میکرد، فقط داشت به این فکر میکرد که اگر روزی این اتفاق واسه دختر من بیفته، من واسش حاضرم چی کار بکنم. انتون جمله خیلی قشنگی به آندری میگه. بهش میگه که نگاه کن، اگه کالینکا دختر من بود، دادگاه مجازات دیدر خیلی کوتاه برگزار میشد. خیلی کوتاه، خیلی مرتب و خیلی سریع. در آخر انتون تصمیم گرفت که بدون کوچکترین هزینه‌ای به آندری کمک بکنه و واسش دیدر رو از آلمان ببره فرانسه. منتها به روش خودش. انتون جزو یه گروه خلافکار روسی بود. تو سال 1388 انتون، بابلوانی، کاچا، آیون دیدر رو از نزدیکای مرز اتریش دزدیدنش. به زور سوار ماشین کردن، دست و پاشو بستن،
البته یه فس کتک مفصلم بهش زدن در حدی که سرش ضربه دید. وسطای راه مجبور شدن آیون رو پیاده‌اش بکنن. به خاطر اینکه آیون موقعی که فهمیده بود دیدر چیکار کرده انقدر اعصابش خورد شده بود که چاقوشو در آورد، میخواست آلت تناسلی دیدر رو ببره. ولی همچین قراری نداشتن. قرار فقط این بود که دیدر رو صحیح و سالم بدون خط و خش از آلمان ببرنش فرانسه. البته همچین بدون خط و خش هم نرسوندنش همونطور که گفتم، ولی خب بالاخره رسیدن فرانسه و نزدیکای اونجایی که قرار بود دادگاه برگزار بشه، دیدر رو از ماشین پرتش کردن پایین، دست و پا بسته و کتک خورده. انتان خیلی سریع با آندری تماس گرفت و بهش گفت که محمولت رو رسوندم همون جایی که باید میرسوندم. آندری با پلیس تماس گرفت، بهشون اطلاع داد که الان دیدر با پای خودش اومده فرانسه. اولش حرفش رو باور نکردن چون خیلی سال گذشته بود، خیلی تلاش کرده بودن که بالاخره دیدر رو بیارنش فرانسه. باورش نمی‌کردن. ولی چند تا مأمور فرستادن و دیدر رو دست و پا بسته با کله شکسته نزدیکای خیابون دادگاه پیداش کردن. همون موقع آندری رو هم دستگیرش کردن. بهش گفتن که تو حق این کارو نداشتی. واسه چی کتکش زدی؟ واسه چی به این روز انداختیش و به زور آوردیش اینجا؟ که آندری خیلی خونسرد رو میکنه سمتشون و میگه که کی؟ من تو تولوز بودم. مگه میشه آدم همزمان دو جای مختلف باشه؟ که خب آندری تونست ثابت هم بکنه که توی تولوز بوده. دادگاه قرار بود که توی مولهاوس فرانسه برگزار بشه. آندری شخصا رفت اونجا ولی به محض اینکه رسید به اتهام آدمربایی دستگیرش کردن. ولی آندری اصلاً ناراحت و عصبانی نبود. خیلی خونسرد بهشون گفت که من کار اشتباهی نکردم. من فقط کاریو که شما باید انجام میدادید و واسهتون انجام دادم. جالبه که دستگیرش کردن، گفتن که تو نباید این آدمو میدزدیدی، چرا این کارو کردی؟ ولی موقعی که بردنش اداره پلیس به محض اینکه وارد شد، چون از قبل پلیسا میدونستن که آندری چیکار کرده، همه بلند شدن و واسش دست زدن. آندری مجبور شد پاسپورتش رو تحویل بده و به قید وثیقه موقتا آزاد شد. دیدر انقدر ناجور کتک خورده بود که مجبور شدن اول ببرنش بیمارستان. بعد از چند روز که حالش بهتر شد بازداشتش کردن. مهر ماه 1388 مجبور شدن دوباره بفرستنش بیمارستان چون که جراحاتی که به سرش وارد شده بود خیلی شدید بود. بالاخره سال 1389 دادگاه برگزار شد. دیدر دیگه 76 سال شده بود. دیگه مثل جوونیاش سر پا نبود، ولی خب همچنان به خودش حسابی رسیده بود. از بیمارستان به دادگاه منتقلش کردن، ولی توی دادگاه گذاشتنش پشت یک محفظه ضد گلوله. به خاطر اینکه دیدر انقدر توی فرانسه منفور بود که هر لحظه احتمال میدادن یه نفر بیاد داخل و یه بلایی سرش بیاره. بچه‌هاش بوریس، دایانا و کایا که از زن چهارمش بود البته، واسه حمایت از باباشون توی دادگاه حضور داشتن، به اضافه دنیل و نیکولاس. تمامی مدارک توی دادگاه ارائه شد و تونستن ثابت بکنن که تمام اون جراحاتی که به دستگاه تناسلی کالینکا وارد شده فقط و فقط در صورت زنده بودنش امکان پذیر بوده. یعنی اون حرف وکیل دیدر که میگفت حین کالبد شکافی اتفاق افتاده کاملا چرت و پرت بود. و اون مایع سفید رنگی که توی دستگاه تناسلیش پیدا کردن در واقع مایع منی بوده. یه چیزی که بارها و بارها توی کامنت ها دیدم اینه که لطفاً نگو منی، به جای کلمه منی بگو اسپرم. نمیدونم، واقعا برام خیلی عجیبه که واقعا نمیدونید اسپرم و منی یکی نیستن. مایع منی میدونم چندشه، میدونم شاید دارید الان یه چیزی میخورید، ولی لازمه که توضیح بدم. پرسیدن بهتر از اینه که آدم ندونه و توی ندونستن خودش بمونه. مایع منی، همون چیزی که هر آدم بالغی میدونه چیه، تشکیل شده از یه سری چیزها و اسپرم یکی از اجزای تشکیل دهنده اونه. اصلاً و ابداً از من نخواهید که این دوتا رو به جای هم دیگه استفاده کنم چون کاملاً غلطه. 3 تا از قربانیای دکتر دیدر کرونباخ از جمله همون دختر 16 ساله هم توی دادگاه حضور داشتن و شهادت دادن که اتفاقات مشابه واسهشون پیش اومده. دکتر کرونباخ بعد از اینکه گولشون زده به بهونه فقر آهن و کمخونی یه چیز عجیب غریب بهشون تزریق کرده، اونا بیهوش شدن و بعدم بهشون تجاوز شده. که حتی اون دختر 16 ساله دیگه قشنگ گفتش که من وسطای کار بهوش اومدم اما تنم لمس بود، فلج بودم و نمیتونستم از خودم دفاع بکنم. و مشخص بود که شب حادثه کرونباخ دقیقاً همین نوع ماده بیهوشی رو که اتفاقاً یه نوع ماده بیهوشی فلج کننده بوده رو به کالینکا تزریق کرده. روانشناسی که توی زندان دیدر رو معاینه کرده بود اونو یه خودشیفته توصیف کرد. که البته گفتن نداره، تا الان ما هممون متوجه شدیم که اون چقدر خودشیفته است. یه آدم خودشیفته که تمایل خیلی زیادی به تحت تاثیر قرار دادن دیگران، البته به وسیله افسون جذابیت و خوشتیپی و چرب زبونیش داره.
ولی از دید من و خیلی های دیگه این آدم به کمک جادوی جذابیت و چرب زبونیش این کارا رو انجام نمیداده، بلکه فقط با چند دوز دارون بلاها رو سر بقیه می آورده. بچه‌های دیدر حرف خاصی واسه گفتن نداشتن، قسم می‌خوردن که باباشون خیلی خوبه، هیچ کار بدی نکرده، تا نوبت رسید به دنیل. دنیل توی تمام این سالها سکوت کرده بود یا اینکه همش از دیدر دفاع کرده بود، ولی الان که دیگه همه چی مشخص شده بود اونم مجبور بود که همرنگ جماعت بشه. اگر غیر از این میشد واقعا واسش گرون تموم میشد. البته خیلی ها میگن محرک اصلی دنیل واسه اینکه دیگه چشمش باز بشه لحظه‌ای بود که مش شوهرش رو با دختر 16 ساله گرفت. دنیل گفت من متوجه شدم که توی سال زندگی مشترکم با دیدر اون بارها به هم قرص خواب خورونده تا بتونه با زنای دیگه توی خونه خودمون جلوی چشم خود من در حالی که من بیهوش بودم رابطه داشته باشه. وقتی یه بار انجامش بدی بازم میتونی و من مطمئنم که دیدر 1000 بار این کار رو انجام داده. چیزی که برای من همیشه عجیب بود این بود که چرا اون روزی که این اتفاق واسه کالینکا افتاد فردای اون روز، یعنی روزی که جسدش رو پیدا کردن، من چرا انقدر دیر از خواب بیدار شدم. اونا یه روتین خیلی خاص داشتن واسه زندگیشون، همونطور که گفتم صبح از سواری میرفتن، موج سواری میکردن، کلا آدمای خیلی برنامه داری بودن توی زندگی. دنیل هم از همون آدمایی بود که همیشه یه ساعت خاص، حالا یه 5 دقیقه این برتر 5 دقیقه اون برتر از خواب بیدار شد. ولی صبحی که جسد کالینگا رو پیدا کردن دنیل چند ساعت دیرتر بیدار شد. در واقع به قول خودش ظهر بیدار شده بود. همون موقعها شک کرده بود، ولی بعدها که فهمید شوهرش چی کار میکنه و زنا رو چجوری میاره توی خونه، اون موقع بود که شستش خبردار شد که احتمالاً اون شبم شوهرم منو بیهوش کرده بوده که فردای اون روز انقدر دیر از خواب بیدار شدم. دنیل ادامه داد اگه دیدر کاری رو بخواد بکنه هیچ کس نمیتونه جلوشو بگیره. اون منو انتخاب کرد چون من متأهل بودم. متأهل بودن من واسش چالش برانگیز بود. اون عاشق این بود که به بقیه ثابت بکنه میتونه هر چیزی رو که بخواد به دست بیاره. اون کلاً عاشق دخترای کم سن و سال بود. نوبت رسید به نیکولاس برادر کالینکا. گفتش که برای من همیشه سوال بود ناپدری ما که انقدر ادعا میکرد ما رو دوست داره، پیگیرمونه. هر جا نشسته بود گفته بود که آره من اون شب 100 بار رفتم به کالینکا سر زدم، بهش دارو دادم، بهش قرص دادم. چجوریا بود که بعد از اینکه خواهر من از دنیا رفت اصلاً پیگیری نکرد که بفهمه علت فوتش چی بوده. پرونده از دید قانون بسته شد، از دید ناپدری ما هم بسته شد. هرچی ما بهش میگفتیم لطفاً پیگیری کن، هر بار یه جواب سربالا بهمون میداد. تازه خودش دکتر بود. ما ازش میپرسیدیم که از دید تو که پزشکی چه اتفاقی افتاده، ولی بازم جواب درستی بهمون نمیداد. نیکولاس باز هم تکرار کرد که حال خواهرم اون شب خیلی خوب بود و هیچ مشکلی نداشت. و در آخرم از اونجایی که فهمیده بود کلی دختر شاکی شدن، گفتن که دیدر باشون این کارو کرده، گفت که مطمئنم با خواهر منم همین کارو انجام داده و مطمئنم که منو هم مثل مادرم بیهوش کرده بوده. مطمئنم که اون شب توی شام یه چیزی ریخته بود که باعث شد هم من بیهوش بشم، هم مامانم، هم خواهرم. آبان 1390 دیدر یه بیانیه داد و گفت من دیدر کرونباخ در محضر محترم دادگاه و مادام گونن، منظورش دنیل مادر کالینکا بود، قسم میخورم که به کالینکا هیچ آسیبی نرسوندم. ولی خب مدارک هیچ وقت دروغ نمیگن. دیدر کرونباخ در نهایت گناهکار شناخته شد و به اتهام ارتکاب عمل خشونت‌آمیز که منجر شده به قتل غیر عمدی فقط به 15 سال حبس محکوم شد. در حالی که توی حالت عادی مجازات همچین اتهامی 30 سال حبسه، ولی بهش 15 سال دادن و جالبه که وکلاش میخواستن واسه این 15 سالم از دادگاه تخفیف بگیرن. خرداد 1393 دادگاه آندری به اتهام آدمربایی و ضرب و شتم دیدر کرونباخ برگزار شد. دادستان خواهان 6 ماه حبس برای هر دوی این اتهاما بود. آندری اتهام آدمربایی رو پذیرفت ولی اتهام ضرب و شتم رو نه و گفتش که آره من قبول دارم که این کار انجام دادم ولی من کتکش نزدم و در آخر به 1 سال حبس تعلیقی محکوم شد و البته پرداخت دیه به خاطر جراحاتی که به دیدر وارد شده بود. اون پسرایی که به آندری کمک کرده بودن تا دیدر رو بتونه بیاره فرانسه انقدر با معرفت بودن که خودشون قبول کردن این مبلغ رو پرداخت کنن و در آخر هم هر ستاشون 6000 یورو به دیدر بابت کتکایی که بهش زده بودن پرداخت کردن.
وکلای دیدر از هر عذر و بهونه‌ای واسه گرفتن تخفیف توی مجازات دیدر استفاده میکردن. الان هم که دیگه دیدر حسابی پیر شده بود، بزرگترین بهونه‌شون کهولت سن و بیماریش بود. تا بالاخره اسفند 1398 بعد از گذروندن فقط 9 سال از حبسش، بالاخره به خاطر کهولت سن و بیماری از زندان آزاد میشه. بعد از آزادیش هم برمیگرده آلمان. 6 ماه بعدم تو شهریور 1399 توی 85 سالگی به علت کهولت سن از دنیا میره. روزی که دادگاه محاکمه دیدر کرونباخ برگزار شده بود، بعد از اینکه حکمش رو بهش دادن و دادگاه تموم شد، آندری رفت سر خاک کالینکا. گفتش که کالینکا نگاه کن، میبینی؟ بالاخره اون قولی که بهت داده بودم و عملی کردم. بالاخره قاتلتو به سزای اعمالش رسوندم. حالا میتونی آسوده توی آرامش بخوابی. در کل 16 تا زن بابت اتفاق مشابه از کرونباخ شکایت کردن. و چیزی که خیلی ناراحت کننده است و البته منطقیه، حرف من نیست، حرف خیلی است، اینه که قطعاً این عدد خیلی بیشتره. چه بسا خیلیا این بلا سرشون اومده و اصلاً متوجه نشدن و کرونباخ بهشون تجاوز کرده و اونا هم بعدش به هوش اومدن و نفهمیدن چی شده و رفتن خونشون. مستندی که بهتون گفته بودم اسمش مستند قاتل دخترمه که مستند جالبیه، اگر که دوست داشتید برید ببینید. ولی خب همه اون چیزایی که توی مستند بود به اضافه یه سری اطلاعات تکمیلی رو من امروز واسهتون گفتم، ولی خب دیدنش خالی از لطف نیست. اما چیزی که خیلی‌ها میگن که آندری الکی وقتش رو تلف کرد. 27 سال تمام جنگید. 3 سال دیگه اگه مونده بود کلاً اون محدودیت زمانی از بین میرفت و دیگه هیچ کاری نمیتونست بکنه. بعدم حکمی که به دیدر دادن واقعا عادلانه نبود. اون زندگیشو کرد توی تمام این سالها، عشق و حالشو کرد، اصلا واسش هیچی مهم نبود. حرف خیلی اینه که آندری وقتشو تلف کرد. ولی آندری همیشه در جواب این سوالی که ازش میپرسن میگه که من اصلا پشیمون نیستم. درسته اون آدم حکم خیلی کمی بهش دادن و بعدم از دنیا رفت و اونجوری که باید مجازات نشد، ولی حداقل من همیشه وجدانم و خیالم راحته که بالاخره قاتل دخترم رو به سزای اعمالش رسوندم. و خب منم با آندری موافقم. به هر حال پیش خودش و وجدان خودش همیشه سربلنده. اینم از ویدیوی امروز. من و گربم هم وسطای ویدیو با هم دیگه آشتی کردیم. نمیدونم شما متوجه شدید یا نه. امیدوارم که شب خوبی داشته باشید تا ویدیو بعدی. فعلا خداحافظ و شبتون بخیر.